سلام، خوش آمدی به این لحظه، به این زمان مقدس که فقط برای تو هست، برای پذیرش، مهربانی و بازگشت به خودت. چشماتو ببند، یک نفس عمیق بکش و با هر دم و بازدم اجازه بده بدن و ذهنت نرمتر و سبکتر بشن. با من نفس بکش، دم بازدم، آروم و آگاهانه، دم بازدم، بدن سبک، دم بازدم، ذهن سبک و نرم. حالا تصور کن نور لطیف و طلایی از بالا به سمت سرت میتابه. این نور انرژی عشق و پذیرشه، داره به آرومی وارد بدنت میشه، از سر تا شانه‌هات، از سینه تا قلبت. و هر لحظه گرما و نرمی این نور بیشتر میشه. احساسش کن. این نور بهت میگه من تو را میپذیرم همانطور که هستی، با همه احساساتت، اشتباهاتت و زیبایی‌هات. من تو را میپذیرم همانطور که هستی، با همه احساسات، اشتباهات و زیبایی‌هایت. حالا توجهت رو بیار به قلبت، در مرکز سینه‌ت نوری سبز و آرام می درخشه. اونو ببین. با هر نفسی که می کشی این نور بزرگتر و درخشانتر میشه. این همون انرژی عشقه، انرژی پذیرش خود. من بهت اجازه میدم که این نور رو به خوبی ببینی. در ذهنت با من تکرار کن من خودم را میپذیرم همانطور که هستم. من خودم را قضاوت نمی کنم. من شایسته عشق، احترام و آرامشم. من از تمام نسخه های گذشته ام سپاسگزارم. من به خودم اجازه می دهم در صلح باشم. در سکوت چند نفس عمیق بکش و اجازه بده این جملات در عمق وجودت بنشینند، مثل دانه هایی از نور در خاک قلبت. حالا تصور کن در مقابلت
تصویری از خود کوچیکت ایستاده. کودکی که لبخند میزنه، با چشمانی پر از امید و ترس‌های کوچیک. بهش نزدیک شو، دستش رو بگیر و بگو من تو را میپذیرم، من تو را دوست دارم و از امروز همیشه با تو خواهم بود. من تو را میپذیرم، من تو را دوست دارم و از امروز همیشه با تو خواهم بود. احساس کن این کودک در آغوشت حل میشه. نور سبز و طلایی دورتون رو گرفته و در تمام بدنت احساس آرامش و گرما پخش میشه. نفس عمیق بکش و بازدمتو آروم بده بیرون. تو در این لحظه در صلحی، تو پذیرفته ای، تو کامل و زیبا هستی، درست همینطور که الان هستی. در سکوت چند ثانیه باقی بمون، فقط حس کن. حالا کم کم آگاهی تو به بدنت برگردون. احساس کن زیر پاهات زمین رو لمس میکنی. شونه هاتو کمی حرکت بده. نفس عمیق بکش و وقتی آماده بودی به آرومی چشمهاتو باز کن. لبخند بزن، چون امروز یه قدم بزرگ به سمت عشق به خودت برداشتی. نماسته.